دونالد ترامپ رئیس جمهور ایالات متحده در صفحه توییتر خود شام چهارشنبه نوشته است که او مطمئن است با شناختی که از رهبر چین دارد و یک رهبر بزرگ است و در بین مردم از احترام زیاد برخوردار است، شی یک مرد خوب در وضعیت دشوار است و هیچ شکی ندارد که رئیس جمهور چین به طور سریع و انسانی معضله هنگ کنگ را حل خواهد کرد. آقای ترامپ در پایان توییت خود اشاره کرده است ملاقات شخصی و سوالیه. قبل از توییت روز چهارشنبه آقای ترامپ تا حدی از وضعیت بحران اعتراضات در هنگ کنگ خود را کنار کشیده بود و در شروع هفته گفت وضعیت بسیار وخیم است، اما مطمئن است که حل خواهد شد. باشندگان هنگ کنگ برای به دست آوردن آزادی های سلب شده و عدم موجودیت استقلال ملی به دلیل فشار مقامات چینایی به اعتراضات پرداختند. آنها پیام ما را گرفتند و آنها بخصوص خارجی ها که برای رفت آمد به شهر سفر می کنند نباید سفر کنند. بعد از اینکه مدیریت میدان هوایی هنگ کنگ از محکمه دستور موقتی گرفت، منصوبین اضافه امنیتی روز پنجشنبه به میدان هوایی رسیدند تا مانع ورود معترضین گردند و آنها را در منطقه مشخص شده در میدان هوایی نگه دارند. مقامات هنگ کنگ میگویند اعتراضات میدان هوایی را که در آن سالانه میلیون ها نفر رفت آمد می کند خسارمند ساخته است. The airport authority's application for injunction. رهبری میدان هوایی به دلیل آنچه تا دو روز گذشته اتفاق افتاده است مجبور به دستور افزایش نیروهای امنیتی شدند. ما راهی جز این نداشتیم تا مطمئن شویم که میدان هوایی بیشتر از این متاثر نخواهد شد و مطمئن شویم که آینده هنگ کنگ و اقتصاد آن به دلیل رویدادهای آینده متضرر نشود. مقامات هنگ کنگ میگویند روز چهارشنبه حدود 1000 پرواز طی 5 روز اخیر لغو شدند و نظر به وضعیت محدود ساختن رفت آمد معترضین در میدان هوایی پروازها انجام می شود. روز چهارشنبه شمار کمی از معترضین در میدان هوایی باقی مانده بودند و از مسافرین و مردم عام به دلیل مختل شدن پروازها عذرخواهی می کردند. در یک ایمیلی که از طرف معترضین فرستاده شده بود، در آن از مقامات میدان هوایی بخشش خواسته شده و گفتند که باید آنها درک نمایند که جوانان در هنگ کنگ برای آزادی و دموکراسی مبارزه می کنند.